صدا داره. محمد اسم کاریگر فیلم گریوان میکنیم در داخل شهر ایران. اما تقلید صدا یک بخش خداوندی است که به ما داده شده. ساعت 2:20 دقیقه به وقت افغانستان، ساعت 16:15 دقیقه به وقت گرومی، آقای دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا یک تماس تلفنی با دکتر محمد غنی راجع به بحران اخیر در هلمند صحبت کرده است که ما باید 10,000 سرباز تازه نفس را در هلمند بفرستیم تا اینکه جلوی فاجعه بزرگ در افغانستان گرفته شود. آقای دونالد ترامپ با تماس تلفنی با دکتر غنی در این رابطه چنین گزارش داد: This is why the Zaki operators can rapidly passes with this operation people Afghanistan. Dr. Ghani said this why the Zaki operators can Helmand with this operation people Afghanistan. ما آقای دکتر غنی میدانیم که افغانستان یک بحران سرد مبدل شده. ولایت قندوز و ولایت‌های مختلف افغانستان میخواهد که به دست مخالفین سقوط کند. آقای دکتر غنی شما در این رابطه چه بیانیه داشتیم؟ اینه به شما ملت افغانستان میگیم که 26م دل خروج ارتش سرخروش از افغانستان است. در همان زمان جنگ افغانستان جنگ آبادی افغانستان بوده است. جنگ امروز که در افغانستان است جنگ آزادی ملت افغانستان است. آقای دونالد ترامپ شما تماس تلفنی داشتیم که 10,000 سرباز در افغانستان حاکم شود. امیر محمد اسماعیل خان رهبر جهادی هرات که 26م دل خروج ارتش سرخروش در تالار مولانا صاحب محمد بلخی گرد هم آمدند، یک بار دیگر هشدار دادند که اگر متوجه ملت افغانستان نشود افغانستان به بحران شدید و جنگ دوم سوریه بدتر خواهد شد. جناب محترم امیر محمد اسماعیل خان بر روزنامه خبر چنین گزارش داد: ما با صراحت میگیم که جنگ افغانستان از جنگ دوم سوریه بدتر خواهد شد. ما با صراحت میگیم که بزرگترین ارتش سرخروش در افغانستان به گنبست رسیدند. ما دیگر تحمل شهادت برادران هلمندی خود، فرای خود و ولایت‌های مختلف نداریم. ما می‌خواهیم که با آوردن ثبات و امنیت و روز 26م دل و خروج ارتش سرخروش در افغانستان داشتیم. امیر محمد اسماعیل خان یک بار دیگر با دکتر محمد غنی هشدار میداد که اگر فاجعه بزرگ جلویشان گرفته نشود افغانستان به یک جنگ سرد مبدل خواهد شد. آقای کرزی شما در این رابطه چیزا را نظر دارید؟ برادرای عزیز آرام باشید، آرام در سر جای خود بشینید. افغانستان امروز و فردای روز است. در همان روزی که خدا حسش کرده غلام کسی نبوده، عسکری کسی نکرده، خاک خدا نگاه کرده. آرام باشیم، هر چی که میگیم بی عزتی ما رو بگیم، بی حرمتی ما رو بگیم. افغانستان امروز و فردای روز است. در همان روزی که خدا حسش کرده غلام کسی نبوده، عسکری کسی نکرده، خاک خدا نگاه کرده. با یا بار دو بار ما رو در دوستی البته در بچگی بازی دادن. اما نمیدانیم که یک بار دیگر کشمکش‌ها به اوج حقیقت رسیده. جنرال عبدالرشید دوستم رهبر جنبش نظر خود در این رابطه چنین میگوید: همه جبهات جنگ از طرف القاعده، طالبان، داعش بود. ما میگیم تانک نداریم، توپچی نداریم، هواپیمای جنگی نداریم، با سلاح‌های زنگ زده در برابر دشمن مثل ما با جامعه جانی میگیم که یک دم جسم ملخه، دو دم جسم ملخه، آخر در دام هستیم. ما از آقای غنی جدا تقاضا داریم که حملات انتحاری انفجاری به دروازه‌های کابل میرسه. ما تحمل مسئله افغانستان نداریم. عبدالرشید دوستم هم یک بار دیگر چندین مراتب از آقای دکتر محمد غنی رئیس جمهور افغانستان هشدار دادند که افغانستان به یک جنگ سرد مبدل می شود. اما همانطوری که طلسم ارتش سرخروش در افغانستان شکسته شد و گمان نشد که روس‌ها از افغانستان برند، زمانی که روس‌ها از افغانستان رفتن یک تانک به دروازه قندهار باقی مانده که کلیای به پاکستان روان کردند و نقل آن کنه و تانک‌ها را بار کردند و دیگر راه در افغانستان وجود ندارد. یک سرباز روس که به دم پنجره هواپیما نشسته بود و افسوس خورد و گفت صبری نزنای وای، صبری نزنای وای. سلام بر شما شیرها و پلنگ‌ها. امروز 26م دل خروج ارتش سرخروش از افغانستان است که تمام تانک‌ها و توپ‌های خود را جمع کردند و یک تانکی که به دروازه قندهار امروز ما پروگرام تهیه کردیم و پایان رساندیم. افشین حمیدزاده، پترام فرزاد، دنیال لک، سیما بخرامی، مینا بهارمس، معصومه توفه، همکارم با داوود قاریزاده، علیرضا طاهری نشرات پروگرام افغانستان را با پایان میرسانیم. تا برنامه دیگر که به خدمت شما از شهادت جهاد احمد شاه مسعود در این رابطه نظر میدهد. این اطمینان بدیم که دفاع از افغانستان، دفاع از استقلال افغانستان، یک افغانستان آزاد، آباد و آرام مستقل باقی بمانه و ریشه تروریسم از افغانستان کنده شود. یکی از آرمان همیشگی ما برای ملت افغانستان که میتونه یک جنگ دیگری در افغانستان تحمل کنه. طوری که ما در برابر ارتش سرخروش مقاومت کردیم، در برابر ارتش سیاه طالبان در افغانستان مقاومت کردیم. یک بار آقای غنی یک بار دیگه چه میگه؟
جناب دکتر صاحب خانی، شما احمد اشتی یک بار دیگر ادعا میکند که جنرال دوستم به لطفات سنگین و بی‌عدالتی دست یافت، اما شما هم جرئت نمیکنین که پرونده آقای اشتی را معلوم کنین. این مسئله پنگ و تضییع است که برادرایی که خدا کنه مگس نکنن. این به شما ملت افغانستان میگی جنگ افغانستان یک جنگ تمیز شده است، در این شکی نیست. میریم به طرف ثبات و امنیت. جناب دکتر صاحب خانی، شما امنیت افغانستان هم به دست معتادین دادین، کدام لامپی واکنه، کدام چوکی بالا بغل، کدام تکنیکی باشه، شما در این رابطه چی اظهار نظر دارید؟ این به شما ملت افغانستان میگیم که اگر مرتادین خودم پیکنیکی یا خودم چوکی یا کدام توپ جنس در بغلش میره، حق دادنش نداری.